ویدیوی امروز راجع به یکی از مهمترین اتفاقات تاریخه، یعنی تکنولوژیی که نیکولا تسلا اونو به دستش آورده بود و مصریای باستان هم ازش استفاده میکردن، یعنی برق بیسیم. اگه تسلا رو با نامردی از بازی فیلش نمیکردن، فکر کنید الان همه دنیا برق رایگان و بیسیم داشتش. در نتیجهش خیلی از جنگ‌ها اتفاق نمیافتاد و خیلی کلا دنیا توی آرامش بیشتری بود. نیکولا تسلا فکر میکرد میتونه از انرژی داخل زمین استفاده کنه و اون رو به صورت بیسیم به کل دنیا برسونه. بعد بهتون بگم آزمایش‌های اولیه‌اش هم موفق بود، ولی بعد از مرگش تحقیقاتش به طرز خیلی عجیبی ناپدید شدن. الان دیگه هیچ مدرکی از تکنولوژی انتقال بیسیم نیکولا تسلا باقی نمونده. شاید هم مونده باشه، دست دولت باشه. باید بهتون بگم راجع به اهرام ثلاثه مصر هم سالا بهمون گفتن که اهرام ثلاثه آرامگاه فرعونا بوده، ولی اینطوری نیست واقعا. یه هدف دیگه ای داشتن. بهتره اینجوری بهتون بگم که تسلا مخترع برق بیسیم نبود. این تکنولوژی حداقل 5000 سال و شاید خیلی بیشتر از این قدمت داره. من سایمانم، خوش اومدید به قسمت 30 برنامه کرونیکل، جایی که دور هم دیگه جمع میشیم تا باهوش باشیم و فکر کنیم. اگه ویدیوهای من تا الان نگاه کرده باشید، میدونید که آخر ویدیو ما یه بخش حقیقتیابی داریم که به صورت علمی تئوری رو بررسی میکنیم ببینیم که راسته یا دروغ. و خب معمولا تقلبی بوده تئوریا، اما این ویدیو کاملا متفاوته و همه چیش راسته. توی این ویدیو با هم دیگه قراره چی رو ببینیم؟ عجایب علمی هرم‌ها رو بررسی کنیم و نحوه تولید برق بیسیم توی هرم‌های باستانی. میفهمیم که هرم‌ها رو واقعا مصری‌ها ساختن یا کسای دیگه‌ای ساختن. بعدش در مورد نیکولا تسلا و اینکه از تکنولوژی‌های مصری‌های باستان خبر داشت یا نه و اینکه چجوری اون برج برق بیسیمش رو ساخته بود و در نهایت نتیجه گیری میکنیم که راست همه چی یا دروغه، که الان بهتون گفتن دیگه، اسپول شد راسته. با لایک کردن هم میتونید به من انرژی بدید که این راهو قوی تر ادامه بدم. مصر شناسا معتقدن که هرم بزرگ جیزه مقبره فرعونی به اسم خوفو بوده. هرم خوفو یعنی اسم خود هرم هم شده خوفو. خیلی با بقیه های هرم و مقبره های مصری دیگه فرق داره. مثلا توش هیچی پیدا نشده، نه نقاشی، نه نوشته، نه مومیایی، و بعضیا میگن یه تابوت سنگی اونجا پیدا شده که مال خوفو بوده، ولی توش هیچی نبوده و معلوم نیستش که واقعا این تابوت برای چی بوده. مصریای باستان فرعوناشون رو خدای خودشون میدونستن، ولی اگه هرم خوفو یا هرم بزرگ مصر خوب بشناسید، میدونید که برای یه فرعون و یه خدا خیلی جای عجیب غریبیه. اتاقاش کوچیکه، راهروهاش باریکه و هیچ نقاشی و هیچ نوشته دکوری وجود نداره اونجا. مورد اول، جهتیابی دقیق. ببینید هرم‌های مصر دقیقاً رو به شمال، جنوب، شرق و غرب ساخته شدن. واقعاً اگه تو کار ساختمان باشید میدونید که این برای اون زمان باور نکردنی بوده. حتی با ابزارهای امروز هم به سختی میشه این کارو کرد. بلندی و عظمت. هرم از 2.5 میلیون بلوک سنگی بزرگ ساخته شده. 2.5 میلیون که هر کدومشون به صورت متوسط 6 تن وزنشونه. این بلوک‌ها تا ارتفاع 147 متری روی همدیگه چیده شدن و برای 4500 سال بلندترین ساخته انسان بوده. مورد بعدی، دقت فوق‌العاده. با وجود اینکه هرم خیلی بزرگه، اما دقت ساختش خیلی بالاه. فقط 1.15 درجه با جهت شمال واقعی انحراف داره و سطحش هم به قدری صافه زمینش، یعنی مثلا مثل ساختمونی که یا یه خونه که کفش صافه، که فقط 1.5 سانتی متر با صافی زمین اختلاف داره. امروز برای این دقت از لیزرهای خیلی پیشرفته استفاده میکنن. مورد بعدی، تقارن هرم. ببینید بلوک‌های سنگی هرم هر کدوم وزنشون بین 2 تا 40 تنه، ولی به دقت 99.98% تقارن کنار هم دیگه چیده شدن. و مورد بعدی، 8 ضلعی پنهانش. برخلاف همه که تصور میکنن که هرم خوفو 4 ضلعیه، باید بهتون بگم که هرم خوفو 8 ضلعیه، ولی این 8 ضلع فقط توی طلوع و غروب آفتاب موقع اعتدالین، یعنی زمانی که سایه هرم روی زمین میفته، قابل دیدنه. اگه نمیدونید اعتدالین چیه، اعتدالین 2 تا روز خیلی خاص توی کره زمینه که طول روز و شب همه جای زمین مساویه. مورد بعدی، ارتباط با ابعاد زمین. زاویه های هرم یه جوری طراحی شدن که با ابعاد زمین ارتباط دارن. میدونم یکم پیچیده است ولی الان بهتون میگم. خب
بعضیا معتقدن که ارتفاع هرم و ضرب در 43200 کنیم، یعنی ذراع سلطنتی مصری سانتیمتر مصری ها، تقریبا میشه برابر 3,938,685 کیلومتر که فقط 18 کیلومتر با قطر زمین توی ناحیه قطبی پولار رادیوس، یعنی قطر زمین توی عریض‌ترین قسمت خودش اختلاف داره. و البته ناحیه قطبی پولار رادیوس به اون میگه که زمین به طور کامل گرد نیست و یه کوچولو حالت تخم مرغی داره. این به نظرتون واقعا حیرت انگیز نیستش که اینا رو میدونستن؟ اینا واقعا شاید آدم فضایی ساختن هرمو. خب این از عجایب هرم که آماده باشید برای عجیب ترین چیزی که قراره بشنوید، یعنی هرم یه مرکز برق بوده. ببینید اکثر هرم‌ها از سنگ آهک نومولیت ساخته شدن، همون بلوک‌های قهوه‌ای که توی هرم‌ها می‌بینید روی هم دیگه چیده شدن که ممکنه ذره مایل به قرمز باشه. این سنگ‌ها نزدیک محلی بودن که هرم‌ها ساخته شدن، یعنی راحت پیدا می‌شدن، راحت میتونستن به دستش بیارن و باهاش هرم‌ها بسازن. ولی سازنده‌های هرم از مساله‌ای که واقعا خیلی دورم بوده استفاده می‌کردن که غیر معمول بوده، مثل بناهای بیرونی هرم که از سنگایی از جنس سنگ آهک سفید درخشان ساخته شده. این سنگا صاف و صیقلی بودن و چنان محکم به هم دیگه چفت می‌شدن و می‌چسبیدن که هیچ درزی بینشون دیده نمی‌شد. یعنی یه معماری خیلی خیلی دقیق. این سنگا از معدن توره که تقریباً 800 کیلومتر دورتره حمل می‌شدن و می‌رسیدن به هرم. این مثل هم کردن چند هزار بلوک سنگی 10 تنی به اندازه کل ایالت فلوریداست. به نظر من حتی الان هم سخت این کار رو انجام بدیم. این سنگ آهک برخلاف اون نومولیتی که بهتون گفتم منیزیم خیلی کمی داره که همین منیزیم کم باعث میشه که مثل عایق عمل کنه در مقابل برق. اما مشکل اینه که برق رو نمیتونه انتقال بده چون رسانا نیست. انتقالات داخلی هرم با یه چیز دیگه انجام میشد، با یه نوع سنگ گرانیت کمیاب به اسم روز گرانیت یا گرانیت روز. این سنگ گرانیتی یه غلظت خیلی خیلی بالایی از دیوکسید سیسیلیوم داره که همون کوارتز در واقع. میدونم شاید خیلیاتون ندونید کوارتز چیه. کوارتز در واقع وقتی که تکون میخوره یه بار الکتریکی به اسم پیزو الکتریسیته تولید میکنه، یعنی یه جور برق تولید میکنه. بعدش این پیزو الکتریسیته که تولید میشه یه طرف کوارتز بار مثبت میگیره و یه طرف دیگهش بار منفی میگیره. حالا فرض کنید که این دو طرف رو به هم دیگه وصل کنیم، یه مدار الکتریکی درست میشه، به معنی واقعی یعنی برق تولید میشه. کلا اینا رو گفتم که برسیم به این که هرم‌های مصر قابلیت تولید برق واقعا داشتن و از نظر علمی کاملا قابل مشاهده است. ببینید به خاطر همین خاصیت کوارتزه که تو خیلی از وسایلی که امروز داریم میبینیم از کوارتز استفاده میشه، مثل ساعت‌های کوارتزی، تلویزیونا مثل جی پی اس ها و خیلی از وسایل دیگه. مثلا توی ساعت‌هایی که از کوارتز استفاده میکنن همین تکون دادن ساعت باعث میشه که تنظیم بشه ساعت. یا مثلا فندک‌های زغالی هم همین جوریان، برقشون رو از یه تیکه سنگ کوارتز میگیرن. اگه واسهتون سواله که چجوری فندک‌های زغالی کار میکنن. اتاقای شاه و ملکه هرم، یعنی جایی که اونا رو دفنشون کردن، البته اگه واقعا دفن کرده باشن، از گرانیتی ساخته شدن که 85% این گرانیت از جنس کوارتز. تونل ها و راهروها هم با همین گرانیت کمیاب که پر از کوارتز پوشیده شده. حالا اگه به همه این گرانیت ها فشار وارد بشه به نظرتون چه اتفاقی میافته؟ به معنی واقعی کلمه یه عالمه برق تولید میکنن و باعث میشه که هرم بزرگ مصر تبدیل بشه به یه نیروگاه بزرگ برق. حتی مدرکایی هم هستش که نشون میده واقعا این اتفاق اون زمان میافتاده. ایده نیروگاه برق بودن هرم بزرگ یه ایده جدیدی نیست واقعا. اولین بار توی دهه 1970 مطرح شدهش و هنوزم به عنوان یه تئوری تو کل دنیا شناخته میشه. اما به نظر من خیلی بیشتر از یه تئوریه. هرچی بیشتر کشف کردن بیشتر هم معلوم شدش که قضیه نیروگاه بودن هرم مصر الکی هم نیستش و واقعا یه علم خوبی پشتشه. یکی از جالبترین دلایل رو کریستوفر دان میاره. اون میگه که همه چی از اتاقای زیرزمینی هرم شروع میشه که توی این اتاقا پر از آبای زیرزمینیه. وقتی آب توی این اتاقای زیرزمینی حرکت میکنه یه جور
صدایی تولید میکنه مثل یه ساز. این صداها با ارتعاش طبیعی زمین همخونی دارن که بعد از آزمایش‌ها مشخص شدش. بعدش این صداها از طریق دیوارهای هرم میان رو به بالا و به یه سری روش‌های خاص تقویت و متمرکز میشن به نوک هرم، یعنی تیزترین قسمت هرم، و تبدیل میشن به انرژی. میگن اتاق ملکه یه کارخونه تولید سوخت بوده. اونجا با یه واکنش شیمیایی گاز هیدروژن درست میکردن. باور نکردنیه. داخل هرم هم 2 تا راه هوا هستش که برای جریان هوا که به اتاق ملکه وصل میشن. مثل راه کولر که توی راه شمالیش هیدروکلوریک اسید پیدا شده و توی راه جنوبیش روی کلورید که قاطی کردن این 2 تا ماده یه واکنش وحشتناک واقعا ایجاد میکنه که کلی هیدروژن درست میکنه. در نهایت این گاز هیدروژن از اتاق ملکه رد میشه و میره به راهروی افقی و بعدش میرسه به تالار بزرگ هرم. گفتم که تالار بزرگم از گرانیت ساخته شده اگه یادتون باشه. وقتی فشار گاز هیدروژن زیاد میشده، گرانیت تحت فشار قرار میگرفته و اینطوری برق خیلی زیادی تولید میشده توی هرم. این برق هوا رو هم یونیزه میکرده و باعث میشده که راحت‌تر برق رو هدایت کنن تا به صورت بیسیم برسونن به دست مردم. یونیزه شدن هوا یعنی مولکول و اتم‌های هوا تغییر میکنه و در نتیجه باعث میشه که نسبت به الکتریسیته رسانه‌تر بشه. مثلا بخوام براتون مثال بزنم، وقتی که رعد و برق توی آسمون میبینید، این به خاطر اینه که هوا یونیزه شده. توی تالار بزرگ هرم 27 تا رزوناتور وجود داره. رزوناتور چیه؟ یعنی رزونانس ساز، یعنی صدا و ارتعاش از طریقش ایجاد میکنن. اتم‌های هیدروژن خودشون رو با این رزونانس‌ها هماهنگ میکردن و به صورت موجای مرتب در می اومدن. این صداها سنگا رو بیشتر تحریک میکردن و باعث میشدن که در نتیجه تولید برق بیشتر و بیشتر بشه. مهندسای صدا میگن تالار بزرگ یه جور تقویت کننده صدایی که روی فرکانس 440 هرتز تنظیم شده و به طور طبیعی یه آکورد فادیس تولید میکنه. فرکانس 440 هرتز فرکانسیه که الان تمام سازهای موسیقی داره روی اون کوک میشه. اگه سازت رو مثلا روی 444 بخوای کوک کنی، یعنی 4 تا بالاتر، در واقع سازت فالشه دیگه، نسبت به همه سازهایی که تو دنیا داره ناکوک صدا میده. حالا اینکه چرا اونا فرکانس 440 و آکورد فادیز رو انتخاب کرده بودن، دلیل علمی داره. میگن آکورد فادیز و فرکانس 440 هرتز با فرکانس طبیعی زمین همخونی داره و سازنده‌های هرم هم از این قضیه خبر داشتن. بالای تالار بزرگ هرم یه راه هوایی کوچیکه که به اتاق شاه میرسه. ببینید اندازش 8.4 در 4.8 اینچه که این اندازه یه اندازه عالی برای انتقال موجه مایکروویو هیدروژنه. جالبه اینم بهتون بگم که اتاق خود شاه هم توی فرکانس 440 هرتز ساخته شده. اسم این قسمت رو دانشمندا میذارن ریلیوینگ چمبر یا اتاق فشار کاهنده، یعنی فشار رو کم میکرده، چون فکر میکنن که مثلا این قسمت برای این بوده که وزن کلی هرم رو کم کنه، ولی در حقیقت اینجوری نبوده. در حقیقت اون تیرا که از جنس گرانیت بوده 3 تا ضلع صاف دارن، ولی قسمت بالاییشون زبره. ولی واقعا چرا زبره؟ جای سوال نداره. کریستوفر دان میگه دلیل این زبری اینه که باهاشون تنظیم تیون میکردن، مثل کوک کردن مثلا ساز گیتار. یعنی سازنده ها میتونستن این تیرای گرانیتی رو مثلا با یه سنگ اینجوری خراش بدن روشون و وقتی که ویبره میگیره یه صدایی تولید میکنه و این صدا همون آکورد فادیز در واقع، و با همون میخواستن اینو بتونن کل هرم رو کوک کنن. یعنی در واقع اتاق شاه یه جور رزوناتور بوده. حالا اسمشو اینجا براتون مینویسم. حالا این مثلا چه جوری کار میکنه این مدل از رزوناتور؟ اینجوریه که مثلا شما دیدید داخل بطری آب میریزید، بعد اگه توش فوت کنید یا مثلا با انگشت روش اینجوری بکشید یه فرکانسی تولید میکنه و صدای تولیدیش هم مثلا با حجم آب عوض میشه. در واقع هرم دقیقاً همینجوری بوده، یعنی این قسمت ها با هم دیگه ترکیب میشدن که یه ساز خیلی خیلی بزرگ و غول‌پیکر رو تشکیل بدن. حالا منتقدا قبول ندارن که هرم بزرگ مثلا یه سری ویژگی‌های موسیقیایی داره. حتی قبول ندارن که هرم یه نیروگاه بزرگ برقه، چون هیچ مدرکی هم در واقع برای اثباتش نیستش. اما بخوام بهتون راستشو بگم تا سال 2018 هیچ مدرکی وجود نداشت. سال 2018 همه چی عوض شد. چه راست باشه چه نباشه، چه باور کنید چه نکنید،
از نظر علمی ممکنه هرم بزرگ واقعا یه سازه برای تولید، مهار کردن و هدایت انرژی بوده باشه. بیرون هرم همونجوری که بهتون گفتم از عایق برق ساخته شده. انگار میخواستن که باعث برق گرفتگی نشه و داخلش هم از متریال‌های رسانا استفاده شده. اتاقک‌های داخلی هم شاید واقعا ماده‌ای داشتن که برق تولید میکردن. از نظر علمی که بهتون گفتم چجوری. یه مدرک دیگه هم هستش که بهمون ثابت میکنه که هرم خاصیتی برای تمرکز انرژی الکترومغناطیسی داشته. سال 2018 دانشمندا از امواج رادیویی با فرکانس‌های مختلف استفاده کردن تا ببینن که آیا واقعا هرم با طول موج 440 هرتز یکیه یا نه. آزمایشاشون ثابت کردش که واقعا هرم توی همین فرکانسه. به جز این هرم میتونه انرژی الکترومغناطیسی رو توی اتاقک‌های داخلی خودش زیر خودش جمع کنه. توی هرم بزرگ میشه با امواج رادیویی که طول موجشون بین 200 تا 600 متره رزونانس ایجاد کرد. هرچی که طول موج به 200 متر نزدیکتر بشه اثرش قوی‌تر میشه، یعنی نتیجهش قوی‌تر میشه. یه سال بعدش توی سال 2019 اریک ویلسون یه مقاله چاپ کردش به اسم ژنراتور حرارتی صوتی در مقیاس بزرگ. توی این مقاله توضیح میده که وقتی سنگ‌های هرم رو ویبره میدی الکترون‌ها ازشون رد میشن. به معنی واقعی این اتفاق میفته و این الکترون‌ها در نهایت به سطح میان، یعنی به سطح هرم میان. در واقع میگه که سازنده‌های هرم با ترکیب علم موسیقی یه دستگاه تولید انرژی ساخته بودن که با ارتعاش طبیعی زمین هماهنگ بود. این ارتعاش هم بیشتر به خاطر انرژی جذر و مدی ماه ایجاد میشد، یعنی انرژی که از ماه و گرانش ماه روی کره زمینه و باعث میشه که زمین یه انرژی داشته باشه. تکنولوژی که مصریای باستان هزاران سال پیش ساخته بودن شاید میتونسته واقعا انرژی طبیعی نامحدودی تولید کنه که کل دنیا بهش برسن. اما خب اوکی، این انرژی رو میساختن، چجوری اونو خارج میکردن و ازش استفاده میکردن؟ اینجاست که دقیقاً به شباهت هرم مصر و برج تسلا میرسیم. برج تسلا یعنی برج برق نامحدود تسلا روی یه منبع زیرزمینی آب ساخته شده بود و میله های مسی و آهنی داشتش که اینا فرو میرفتن توی آب. فکر میکردن وقتی که برق رو به برج وارد میکردن این انرژی از طریق جو و هوا میتونه به کل دنیا منتقل بشه. هرم بزرگ هم روی یه منبع آب ساخته شده. پس این اولین شباهته و تازه نکتهش هم اینجاست که لوله های مسی و میله های آهنی اونجا پیدا کردن. پس معلومه که تسلا یه چیزی میدونسته. تسلا برق ویسیم ساخته بود و برق ویسیم تسلا هم مثل هرم مصر از تشدید ارتعاش طبیعی زمین استفاده میکرد. انرژی که برج تسلا میتونست تولید کنه به معنی واقعی کلمه نامحدود بود. بازم دقیقا مثل هرم این برق ویسیم تقریبا برای همه آدمای روی کره زمین میشد رایگان باشه. اما برج تسلا رو رقیباش به خاطر بیزینس نابود کردن تا اونو بتونن از رقابتی که رقابت کثیفی بود خارج کنن. رقیبایی مثل کولیلم و مارکونی و یا مثلا ادیسون. به جز اون دولت فکر میکردش که این برج برای اهداف نظامی میتونه خیلی خطرناک باشه و توی هدفهای نظامی خطرناک ساخته بشه و دولت هم توی نابودیش در حقیقت دست داشت. اما در مورد از کار افتادن برق ویسیم هرم بزرگ یه سری مدرک هستش که نشون میده واقعا چرا هرم بزرگ از کار افتاد. سال 1900 بودش که نیکولا تسلا تونست جی پی مورگان رو راضی کنه که یه بودجه‌ای برای یه پروژه‌ای به هدف انتقال پیام بیسیم بهش بده. یعنی مثلا موبایل یا مثل MMS امروز ما یه همچین کاری بکنه یا مثلا مثل بیسیمای مثلا راداری. اما تسلا وقتی که این پولو میگیره تصمیم گرفتش که پروژه رو بزرگتر کنه. به جای اینکه فقط پیام بفرسته باهاش میخواست برق نامحدودم انتقال بده به کل دنیا. تسلا قبلا ثابت کرده بودش که انتقال بیسیم برق واقعا کار میکنه و نمیخواست بیگدار به آب بزنه. اون یه نمایش بزرگ معروف داشتش که لامپا رو روی زمین پخش میکرد و با روشن کردن یه سیم پیچ نزدیکشون لامپا واقعا روشن میشدن، یعنی بدون سیم روشن میشدن. حالا تسلا میخواست همین کار رو خیلی بزرگتر انجام بده. تسلا تکنولوژی بیسیم رو به جی پی مورگان توضیح میده و براش با ذوق تعریف میکنه که دنیا رو میتونه با این تکنولوژی تغییر بده و در نهایت هم ازش پول بیشتری برای تکمیل پروژه میخواد.
میگه بهم پول بیشتر، بودجه بیشتر بده. اما مورگان به جای حمایت کردن تسلا کل پولش ازش پس میگیره و پروژه هم کلا به هم میزنه. خب این به خاطر چی بود؟ این به خاطر این بودش که جی پی مورگان صاحب شرکت جنرال الکتریک بودش که با تکنولوژی بیسیم دیگه کاربردی نداشت. این شرکت کلا از کار میافتاد، باید جمعش میکرد. تازه بجز اون شرکت‌های تلفن و تلگرافش هم که از سیم استفاده میکردن کلا بی ارزش میشدن و دیگه هیچ کاربردی نداشتن. بجز همه اینا جی پی مورگان معدنای مسی داشت و کارخونه‌هایی داشتش که کیلومتری سیم مسی تولید میکردن. یعنی کارخونه‌های لاستیک و عایق سازیش هم کلا با این تکنولوژی از کار میافتادن. حتی شرکت‌های فولاد، شرکت‌های سازه‌های ژنراتور برق و کلا هر چیزی که در مورد برق بود برای این آدم بودش. پس در کل بیسیم شدن برق کل امپراتوری مورگان رو میتونست توی آمریکا به هم بریزه. به خاطر همین واقعا تسلا ساده بود و مورگان هم جلوی پروژه رو گرفت. اگه تسلا میتونست برق بیسیم رایگان و نامحدود تولید کنه، همه این شرکت‌های مورگان به معنی واقعی کلمه ورشکست میشد و از کار میافتاد. تسلا تقریبا هر ماه نامه مینوشت به جی پی مورگان و ازش به معنی واقعی کلمه التماس میکردش که نظرش راجع به این تصمیمی که واسه تسلا گرفته عوض کنه، ولی فایده نداشت. مورگان به جای اینکه به التماساش گوش بده، به رقیبای تسلا مثل ادیسون و مارکونی پول بیشتر دادش که اونا موفق بشن. مورگان به جز اینکه به تسلا پول نداد، به همه سرمایه‌گذارای آمریکایی هم گفتش که از تسلا دوری کنن و به تسلا به هیچ وجه حتی پشیزی پول ندن. عملاً تسلا رفته بود توی بلک لیست کل سرمایه‌گذارای آمریکایی. بعدش دیگه تا سال 1915 یعنی 15 سال بعد از این تصمیم تسلا انقدر بدهکار شدش که بانک‌ها حتی پولای پروژه هم از خود تسلا پس گرفتن. برج رو سال 1917 خود دولت خراب کرد و قطعاتش هم فروختن. پروژه هیچ وقت کامل نشد. تسلا باهوش بود ولی نقطه ضعف داشت. آدمای مثل ادیسون و مارکونی واقعا زرنگ بودن. اونا میدونستن که چجوری اختراعات تسلا رو بتونن به بازار عرضه بدن بدون اینکه به کسی یعنی به هیچ سرمایه‌داری آسیب برسه. شاید اونا واقعا به چیزی اعتقاد داشتن که تسلا اعتقاد نداشت. با کسی که داره بهت پول میده بازی نکن و در نیافت. به خاطر همینه که در حال حاضر 84% از انرژی دنیا هنوز داره از سوختهای فسیلی تامین میشه و به خاطر همینه که متاسفانه تسلا بی پول و تنها از دنیا رفت. سرنوشت غم انگیز نیکولا تسلا. خب حالا ببینیم هرم بزرگ چرا خراب شد. هرم بزرگ ممکنه یه اتفاق واقعا وحشتناک و مثل انفجار تجربه کرده باشه که باعث شده باشه هرم خراب شده باشه. توی مسیرهای داخلی هرم مواد شیمیایی خطرناکی مثل اسید سولفوریک و کلورید آمونیوم پیدا شده. اینجوری بهتون بگم که اگه این دوتا مواد با هم دیگه قاطی بشن، قاطی شدنشون مساوی با انفجار وحشتناک. یا ساده تر بهتون بگم، هرم ممکنه به خاطر یه انفجار شیمیایی بزرگ خراب شده باشه. هرم بزرگ در کل جوری ساخته شده بود که عایق داشته باشه و بتونه یه انفجار خیلی بزرگ رو کنترل کنه. ولی اینجوری که معلومه یه انفجار غیر قابل کنترل توی هرم اتفاق افتاد. سال 2001 توی راهروی بزرگ هرم سوختگی‌هایی روی سقف پیدا کردن. درست بالای جایی که احتمالاً اتاق پادشاه یه دستگاه خیلی خاصی برای تولید برق داشته. بجز این ترکایی هم توی ستونای گرانیتی پیدا کردن که اول فکر می‌کردن مثلا مال زلزله یا زمین لرزه و تخریب باشه. اما این ترک‌های عجیب غریب فقط توی قسمتایی از هرمه که گاز هیدروژن زیاد و قوی ایجاد می‌کرده و اونجا این گاز جریان داشته. دیوارای اتاق پادشاه هم که چند سانتیمتر از جاشون زدن بیرون و جابجا شدن که دلیلش میتونه همین فشار و همین انفجار باشه. پله‌های هرم هم کلاً داغون شدن که بیشتر شبیه انفجاره نه زلزله. توی مسیر داخل هرم هم یه لایه نمک ضخیم پیدا کردن که ممکنه از هیدروژن جوش اومده به وجود اومده باشه. معلوم نیستش که چی باعث انفجار هرم بزرگ شده، اما کریستوفر دان میگه شاید یه فاجعه بزرگ مثل برخورد یه سیارک یا یه شهاب سنگ به زمین باعث این انفجار شده باشه. خب راستشو بخواید اما این نظریه یه مشکلی داره. مصریای باستان همه چیزو خیلی دقیق ثبت میکردن ولی هیچ مدرکی از برخورد یه شهاب سنگ توی اون دوره پیدا نشده. یه سریا میگن اگه مصریا برق تولید میکردن و استفاده میکردن،
حتما یه مدرکی یا یه سندی باید ازش پیدا بشه، مثل همین نقاشی‌هایی که روی دیوارهای مصره. اونایی که خیلی این تئوری قبولش دارن میگن که یه سری نقاشی‌های باستانی هستش که شبیه لامپه، ولی بازم هیچ مدرکی نیستش که واقعا اینا لامپ باشه. یا مثلا مصری‌ها با شیشه مثلا چیزایی مثل لامپ درست میکردن. پس چرا اصلا هیچ سندی از اینکه هرم بزرگ برق تولید میکرده وجود نداره؟ بیاید بریم دنبال حقیقت یابی این تئوری که خیلی تئوری معروفیه و ببینیم که پس داستان این نیروگاه بودن هرم بزرگ واقعا چیه. خب راستش دانشمندا اصلا حتی شک هم ندارن که هرم بزرگ چرا ساخته شده و اصلا کی ساخته شده. دانشمندا میگن که مصریای باستان حدود 4500 سال قبل از میلاد مسیح اونو به عنوان آرامگاه خوفو ساختن. اما یه عده میگن که این کاملا دروغه و دارن ما رو گمراه میکنن. مصری‌ها واقعا هرمو نساختن و هرمو فقط کسایی میتونستن بسازن که از یه تمدن دیگه‌ای باشن. در واقع هرم مصر یه هرم خیلی خیلی قدیمی‌تره که خیلی وقت اونجا بوده و در واقع مصری‌ها فقط اونو پیدا کردن. گرام هنکاک یکی از این آدماست. اون میگه که شکل هرم شبیه صورت فلکی شکارچیه. میگه کل مجموعه هرم‌ها با ستاره‌های شکارچی مطابقت دارن، ولی نه ستاره‌های شکارچی که الان ما می‌بینیم. ستاره‌های شکارچی و صورت فلکی شکارچی که برای 13500 سال پیش بوده، یعنی به آپدیت اون زمان طراحی شده. هنکاک میگه که این نشون میده که هرم‌ها خیلی خیلی قدیمی‌تر از چیزی هستن که ما فکر می‌کنیم. در واقع یه تمدن پیشرفته‌تر این هرم‌ها رو ساخته، مثلا فضایی‌ها. یکی دیگه از این عجایب مجسمه ابوالهول، همون شیر مصری که درست موقع اعتدالین بهار 13500 سال پیش صورت فلکی شیر یعنی لئو از شرق طلوع می‌کرده و اینا اونو با الهام از این ساخته بودن احتمالاً. حالا میتونیم بگیم که این نشونه هایی که به نجوم ربط داره یا مثلا با تکنولوژی پیشرفته مصری‌ها بوده یا اینکه واقعا اتفاقی بوده. اما یه سری چیزا هستش که اتفاقی نیست. سنگ آهک رو نمیشه با کربن‌گذاری مشخص کرد که سنش چقدره، ولی یه سری سرنخ‌ها هستش که میگه هرم مصر و ابوالهول خیلی وقته که اونجان، خیلی خیلی قبل‌تر از اینکه مصری‌ها اونو بسازنش. یه شخصی به اسم رابرت چوک از دانشگاه بوستون فکر میکنه که ابوالهول و جیزه حدود 13500 سال قدمت دارن، نه فقط 3-4 هزار سال. این آدم میگه که از زمان فرعونا آب و هوای جیزه و کلا این منطقه خیلی آب و هوای خشکیه و عمرن سیل اومده باشه توی این منطقه. ولی مجسمه ابوالهول یا سازه ابوالهول یه علائمی داره که نشون میده که فرسایش آب داشته و سیل اومده. شکل فرسایش اطراف ابوالهول نشون میده که حجم زیادی از آب با سرعت خیلی زیاد از این دشت اون زمان رد شده، یعنی یه سیل خیلی بزرگ. و شاید این اتفاق توی دوره یانگردریاس اتفاق افتاده که تقریبا 9700 سال قبل از میلاد مسیح هم تموم شده و همزمان با پایان آخرین عصر یخبندان این اتفاق افتاده. قبلا فکر میکردن که یخچال‌های زمین توی صدها سال آب شده و بعدش سطح آب دریاها هم حدود 150 متر بالا اومده. این برای زمین شناسی تقریبا خیلی سریع محسوب میشه، یه اتفاق سریعه. ولی بعدن که شواهد بیشتری پیدا کردن به نظر میاد آب شدن یخچال‌ها طی چند دهه اتفاق افتاده. این چیزیه که باعث تغییرات آب و هوایی شدید توی یه منطقه میشه یا حتی کل کره زمین. اما تحقیقات جدید حتی همه چی رو عجیب‌تر هم کرده، چون چیزایی پیدا کردن که نشون میده آخرین عصر یخبندون زمین نه توی چند صد سال و نه توی چند دهه اتفاق افتاده، بلکه فقط توی یک روز اتفاق افتاده و تموم شده. تحقیقات جدید میگه که یه اتفاق خیلی مهمه خورشیدی توی اون زمان اتفاق افتاده. در واقع 9700 سال قبل از میلاد یه طوفان خورشیدی خیلی شدید به زمین برخورد میکنه که این برخورد باعث میشه لایه اوزون سوراخ بشه و از بین بره که تنها محافظمون در برابر اشعه‌های خورشیدیه. خب اگه دیگه لایه اوزونی نباشه یه اتفاقی میفته. رعد و برق وحشتناک کل زمینو میگیره. این رعد و برقا خیلی خیلی بیشتر از چیزی هن که واقعا تو ذهنتون باشه. یعنی هر رعد و برقی که تا حالا دیدین رو بذارید کنار، هزاران برابر قوی تر از رعد و برقای معمولی. یه چیز جالبم بهتون بگم که توی بیشتر از 120 تا کشور یه نشونه‌ای از سنگ‌های آب شده‌ای پیدا کردن که توی همون دوره، توی همون بازه زمانی که بهتون گفتم، اینا تبدیل به شیشه شدن که به این واکنش شیمیایی میگن
ویتریفیکیشن که سنگ تبدیل میشه به شیشه. حتی روی سنگای سطح ماه هم از این سنگای شیشه‌ای پیدا کردن که نشون میده اونجا هم یه اتفاقای عجیبی تا حالا افتاده. ما میدونیم که خیلی از پستاندارای بزرگ مثل ببر دندون خنجری و ماموت توی همین دوره کاملا نابود شدن. یعنی اونا به مرور زمان نابود و منقرض نشدن، بلکه یهویی از بین رفتن. توی فقط 4-5 روز، توی همین 4-5 روز زمین پر از تشعشعات مرگبار خورشیدی میشه و فقط حیوانایی میتونستن زنده بمونن که زیر زمین رفتن. بیشتر نسل انسانا هم توی همین دوره از بین رفتش. فقط آدمایی که نزدیک غارا زندگی میکردن تونستن پناه بگیرن و زنده بمونن و بیشتر آدما، یعنی بیشتر نژادهای آدما از بین رفتن. حالا فکر کن که یخچالایی که 30% زمین رو پوشونده بود توی 1 روز یا 2 روز آب شدن. سرعت و حجم فشار آب رو تصور کنید که چقدر زیاد بود و چه سیلی میتونه روی زمین جاری بشه با چه حجم و چه فشاری. این حجم آب مثل بمب آب قوی یا واتر جته که مثلا با سرعت شدید آب مثلا یه جایی پخش کنه که ابوالهول، یعنی مجسمه ابوالهول، اطرافش فرسشایی داره که اینو نشون میده. همزمان با همین اتفاقا آسمون هم به خاطر از بین رفتن لایه اوزون پر از رعد و برق شده بوده که این رعد و برقا هرم جیزه رو که یه واکنش شیمیایی قوی برای تولید انرژی استفاده میکرده رو تحت تاثیر قرار میده و آسیب جدی بهش میزنه. جالبه که همه فرهنگا هم یه افسانه‌ای راجع به سیل دارن. واقعا انگار که یه سیل عظیمی اون زمان اتفاق افتاده. مثلا ما خودمون افسانه نوح داریم. چینیا و هندیا و اینا هم همشون یه افسانه سیل دارن. شواهدی وجود داره که نشون میده واقعا همچین اتفاقی ممکن بوده و احتمالاً این اتفاق افتاده. شاید واقعا چند هزار سال پیش، یا بهتر بگم هزاران سال پیش، یه تمدن پیشرفته روی کره زمین وجود داشته. تمدنی که تکنولوژی تولید انرژی نامحدود داشته. بعدش مثلا یخچالای زمین آب شدن و یه سیل بزرگی اومده. بعد طوفان خورشیدی اومده و کلی از موجودات زنده روی کره زمین نابود شدن و نهایتا اون تمدن هم نابود شده. یا شاید هم رفته توی فضا. کسی چه میدونه، شاید واقعا فضایی بودن. البته دانشمندای زیادی میگن که مصریای باستان خودشون هرمای مصری رو ساختن، ولی خب این موضوع هم خیلی جای سوال داره که واقعا چجوری ساختن. مثلا خیلی‌ها میگن با آب ساختن، آبو میآوردن بالا، وزن سنگ سبکتر میشد و میبردن بالا، ولی آب واقعا اونقدر روی سنگ تاثیر نداره. شاید هم از هرم‌ها فقط برای مراسم مذهبی استفاده میکردن، نه تولید انرژی. به هر حال با گذشت زمان مطمئنم که خیلی از این سوالا فاش میشه و رازهای بیشتری رو میفهمیم. دیر یا زود حقیقت هرم‌های مصر مشخص میشه. خیلی‌ها فکر میکنن که تئوری‌های نیروگاه هرمی درست نیستش و خیلی هم فکر میکنن که درسته. یه آدم شکاک شاید از خودش بپرسه که اگه این تئوری 50 ساله که وجود داره، چرا کسی حتی توی مقیاس کوچیک سعی نکرده که این انرژی نامحدود رو بسازه و کل آدمای زمین بتونن از انرژی نامحدود و رایگان استفاده کنن؟ واقعا به نظر من این رویاییه. ولی به این فکر نمی‌کنم که همون اتفاقی که یه روزی برای تسلا افتاده احتمالاً الان هم داره میفته. توی زمان تسلا کسی به تکنولوژی که برق رو برای همه رایگان کنه واقعا علاقه‌ای نداشت. اون زمان خانواده‌های ثروتمندی بودن مثل جی پی مورگان، واندربیلت ها و راکفلر ها که با این تکنولوژی واقعا نابود می‌شدن و اصلا دوست نداشتن این تکنولوژی بیاد. خانواده‌های خیلی زیاد دیگه‌ای هم بودن که واقعا از این تکنولوژی ضرر می‌کردن و کلاً نابود می‌شدن. خانواده‌هایی که صاحب بزرگترین شرکت‌ها برای رسیدن به تولید انرژی توی آمریکا بودن و حتی هنوزم هستن. شرکت‌هاشون خون صنعت آمریکا هن. این خانواده‌ها مثل پادشاه‌های آمریکا بودن و شاید هم هستن. اگه تسلا میتونست به هدفش برسه، نه تنها ثروت این خانواده‌ها کم میشد، بلکه جایگاه آمریکا به عنوان یک قدرت صنعتی بزرگ هم توی منطقه و جهان کم میشد. تسلا میگفتش که میخواد انرژی الکتریکی خیلی زیاد و فراوونی رو به کل مناطق دورافتاده و توسعه نیافته دنیا برسونه. به نظر من تسلا واقعا یه آدم خوب بودش که متاسفانه معمولا خوبا برنده نمیشن و اونایی که زرنگ‌ترن برنده میشن. بعد از مرگ تسلا به طور خیلی مشکوکی نیروهای FBI و سازمان اطلاعات مرکزی OSS اسناد تسلا رو که کلا توی 80 تا جعبه مرتب شده بودن و شماره گذاری شده بودن و میدزدن
و فقط 60 تاش میرسه به دست بقیه آدما. واقعا 20 تای دیگه‌اش چی شده؟ کسی نمیدونه. شاید واقعا توی اونا رازایی وجود داشته که اونا واقعا دزدیدن و نمیخواستن که کسی بفهمه. اکثر اختراعات تسلا رو بعدن گفتن که دروغه یا مثلا تسلا دیوونه بوده، ولی به نظر من اینجوری نبوده. 80% از چیزایی که امروز داریم استفاده میکنیم و میشه یه جوری ربط داد به نیکولا تسلا. اما تکنولوژی که الان بیشتر از همیشه بهش نیاز داریم به نظر من تکنولوژی برق نامحدوده و متاسفانه این تکنولوژی با تسلا مرد. به جاش دنیا رفت سمت نفت و زغال سنگ و تصرف کشورهای دیگه برای کنترل این منابع محدود. متاسفانه حقیقت توی دنیا هستش که تجارت از انسانیت مهمتره. مرسی که این ویدیو رو تا اینجا نگاه کردید. ببخشید اگه طولانی شد. هر نظر و انتقادی داشتید بهم بگید. شبتون بخیر.